قصه شاهی که پایش میلنگید. شهبچه از روسیه زنگ میزند. مادرجان پول خوب داده ایستاده‌اند. انشاءالله تا آخر موسم یگان پول خوب به دست میاریم. از پی کلینت شدن گیر. زیغ نشو. پول نرسید قرض میکنیم. پسر کمی شرم میدارد و میگوید اوچه و دوام گپ را گفتن نمیتواند. مادرش میگوید گپ زن، تو مردک شده ای، همان دختر همسایه ها؟ پسر با آواز خیلی شرمگینانه میگوید اوچه، خیر اون طرفش را خودتان میدانید. همین روز روید، من تب خیلی بالیده دارم. پسر تا بگاه منتظر می شود و بگاه باز به مادرش زنگ می زند. انتظار می شود که مادرش گپ را کشاید، اما مادرش نمی کشاید. پسر می گوید آچه چی شد؟ مسئله چی شد؟ بچه‌ام این همسایه هر خیل بهانه و گفته ایستاده است، می گوید مادر. پسر جواب می دهد فهمو، اینها برای لنگ بودن پایم به من دختر ندادند ها؟ خیر مادر، در جستجویش باش. باز زنگ میزنم. با استاها گوید خانه ها را خوش رو تعمیر کنند. در آن خانه دوستان من میشینند. خیر مادر، نماز خفتن را باید خوانم. سلام گوید. قسم دوم قصه، کاری که دختر همسایه به پسر کرد. شب به تلفن پسر زنگ می آید. جواب می دهد که از آن طرف تلفن آواز دختر همسایه بلند می شود. نطق عینه نقل شده. ای بیناموس، تخته کی گرفتستی؟ نه вообще خودت کیه که با سر مرا осақол روی میکنی؟ همین چلاقی پاتا چینی کورپاچه دراز کن. مرا اپامشون ایروز خندیدن به میدیت. و تلفن خاموش می شود. طبع پسر خیلی ناخوش می شود. گویا با سنگ در سرش زده باشند. عرق از سر و رویش می ریزد. آخر پسر گناه نداشت که پایش چلاق است. وای مادرزاد همین خیل تولد شده بود. تا حال مادرش او را چلاق صدا نمیکرد. پسر خاموش به مادرش هیچ چیز نگفت، تنها دلش شکست. اگر به مادرش یگان چی میگفت، مادرش طاقت نکرده به خانه همسایه میرفت. از بین چند ماه میگذرد و گوش پسر خبر میآید که دختر همسایه با آبرو یک شوهر زیبایی کرده است. پسر تا حالا عروس میکافت. توی پسر نیز انیق میشود. روزی توی پسر باید برای آوردن عروس میرفت. در راه از پیش ماشین پسر یک ماشین بارکش میگذرد و در پیش ماشین دختر همسایه نشسته بود. در پشت ماشین مبل و رخت خواب و جهاز عروسیش از خانه شوهر به خانه می آمد. در همین هنگام راننده ماشین پسر میگوید خدا هیچ کس را خانه ویران نکند. دختری بیچاره